چرا ما سرفه میکنیم؟ آیا همیشه سرفه کردن بده؟ به صورت کلی سرفه یک مکانیسم طبیعی در بدن هست که سعی میکنه گلو و ریه رو پاکسازی بکنه. سرفه انواع مختلفی داره: سرفه خشک، سرفه مرطوب یا خلطدار، سرفه آلرژیک و سرفه های مزمن هستن. بعضی وقتا ممکنه که این سرفه به خاطر ریفلاکس معده باشه و خیلی مهمه که علت سرفه ریشه یابی بشه. در این ویدیو قصد دارم که چند راهکار ساده از طب‌های مکمل رو بهتون آموزش بدم تا بتونید خودتون سرفه‌تون رو درمان بکنید. و البته اگر سرفه بیش از 2 هفته طول بکشه حتما با پزشک باید مشاوره داشته باشید تا علتش مشخص بشه. تراپی ما بازتاب تمام قسمت‌های بدن رو به روی پنجه دست و پا داریم و این ناحیه میشه بازتاب ریه ها. یکی از روش ها ماساژ هست. در زمان سرفه میتونیم این قسمت رو به سمت نوک انگشت شست ماساژ بدیم و یا میتونیم از روغن‌های طبیعی مثل روغن اوکالیپتوس یا روغن استخوان‌دوس، آویشن و نعنا فلفلی در این ناحیه استفاده کنیم و ماساژ بدیم به سمت نوک شست که همسو میشیم با سیستم ایمنی بدن و این کار موجب میشه که التهاب در ریه ها کاهش پیدا کنه. علاوه بر ماساژ ناحیه ریه، ماساژ ناحیه گلو هم در صورتی که سرفه خلطدار دارید حتما انجام بدید. روش بعدی رنگ درمانی هست. با استفاده از فرکانس رنگ ها ما میتونیم انرژی های بدن رو به تعادل برسونیم. کافیه که با استفاده از ماژیک یا خودکار به رنگ سبز یا رنگ قرمز در ناحیه بازتاب گلو یعنی بند دوم شست به این صورت 2 نقطه رو قرمز یا سبز کنید و علاوه بر اون این مسیر کانال انرژی ریه هستش که میتونه در کاهش سرفه بسیار کمک کننده باشه. چند تا نقطه طب فشاری برای کاهش سرفه. یکیش در مفصل اول انگشت شست هست. زمانی که سرفه شروع میشه یا سرفه های شبانه دارید کافیه که این ناحیه رو ماساژ بدید، فشار بدید یا میتونید از دانه فلفل سیاه نکوبیده استفاده کنید، روی این قسمت بچسبونید و با دستتون روی اون ناحیه رو فشار بدید. یکی دیگه از روش ها استفاده از گیاهان دارویی هست. گیاهی که خاصیت ضد باکتری و ضد ویروسی داره سیر هسته. شما میتونید از سیر به صورت تازه سیر رو میل بکنید و یا اون رو در بازتاب ریه ها بچسبونید. کافیه که سیر رو اگر پوست حساسی ندارید به این صورت از وسط نصف میکنید و با استفاده از چسب های پانسمان روی بازتاب ریه ها میچسبونید و میذارید که چند ساعت این سیر در این قسمت بمونه. اگر پوست حساسی دارید میتونید که سیر رو با پوست روی این قسمت بچسبونید به این صورت. 1 روز دست چپ و 1 روز دست راستتون رو انجام. نقطه لانگ 9 در مچ دست در راستای انگشت شست این قسمت هست. کافیه که این نقطه رو در 2 طرف روزی 3 تا 4 بار به مدت 1 دقیقه فشار بدید. برای سرفه های خشک و سرفه های آلرژیک میتونید از بخورهای مختلف استفاده کنید و محیط رو مرطوب نگه دارید. بخور نمک و بخورهایی با روغنهای ضروری مثل اوکالیپتوس، آویشن، نعنا فلفلی میتونه به کاهش التهاب در مسیر تنفسی و کاهش سرفه کمک کنه. استفاده از گیاهان دارویی که خاصیت ضد التهابی دارن مثل زنجبیل به صورت دمنوش میتونید استفاده کنید. دمنوش زنجبیل، لیمو و عسل موجب کاهش التهاب در مسیر تنفسی میشه. علاوه بر اون میتونید از دمنوش آویشن استفاده کنید که هم برای سرفه های خشک و هم برای سرفه های خلطدار بسیار مؤثر هستش. نعنا خاصیت ضد باکتری، آنتی ویروس و خاصیت ضد اسپاسم داره. برای سرفه های ناشی از آسم و سرفه های خشک میتونید از دمنوش نعنا استفاده کنید.
قرقره آب نمک به صورت ولر مخصوصا قبل از خواب برای کسایی که سرفه در هنگام شب دارن بسیار میتونه مؤثر باشه. ماساژ ناحیه قفسه سینه هم با روغن‌هایی که گفتم مثل روغن اوکالیپتوس، روغن‌هایی که خاصیت گرم کنندگی ضد التهاب دارن مثل روغن نعنا فلفلی یا زنجبیل میتونه موجب کاهش سرفه بشه. اگر دارید از روغن‌های خالص استفاده میکنید حتما اون رو با یک روغن حامل مثل روغن بادام یا روغن کنجد یا روغن زیتون مخلوط بکنید و بعد در قفسه سینه ماساژ رو انجام بدید. و در آخر اگر سرفه های شما بیش از چند هفته طول کشیده حتما به پزشک مراجعه کنید و این درمان هایی که گفتم درمان های خانگی هست که در کنار پزشکی رایج میتونید ازشون استفاده کنید. هر سوالی که داشتید میتونید از طریق شماره واتساپ یا تلگرام، کانال تلگرام و پیج اینستاگرام با من در تماس باشید و حتما در کانال یوتیوب هم سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتری رو براتون بذارم.